دنیا چون شیطان درش حاضره میتونه وسوسه بکنه و چون اولیاء طاغوت درش هستن. اولیاء طاغوت کارشون چیه؟ والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونهم من النور الی الظلمات. آدم رو به سمت ظلمات میبرن از وادی توحید، بعد آدم رو جهنمی میکنن. اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. آدمی که تو این دنیا میاد در معرض خطر جهنمی شدن هست، چون اولیاء طاغوت شیاطین وسوسه میکنن. شرک از اونهاست، کفر از اونهاست. فرمود عدونا اصل کل قبیح و من فروعهم کل قبیح و فاحشه. همه قبایح برمیگرده به شیطان، به دشمنان نبی اکرم و اهل بیت. همه گناه ها از ناحیه اوناست. پس ما تو این جهنم دنیا که آمدیم باید از این جهنم به سلامت عبور کنیم، وارد وادی بهشت بشیم. خدای متعال برای این که ما رو به سلامت عبور بده یه صراطی قرار داده. دو چیز رو خدای متعال فرستاده، انبیا و کتب آسمانی. این دوتا وادی ایمنی بودن که همه امم گذشته، همه امتها از طریق این دوتا به توحید رسیدن، به اخلاص رسیدن، نجات پیدا کردن. و خدای متعال اشرف انبیا وجود مقدس رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رو فرستاده. این معلم حقیقی توحید که همه انبیا در عالم ارواح روایت داره شاگرد پیغمبر بودن و توحید رو از این وجود مقدس دریافت کردن. خدای متعال موحد حقیقی این پیغمبر بزرگوار رو فرستاده و حقیقت توحید رو به ایشون داده و به ایشون مأموریت داده که بندگان من رو به مقام توحید برسون. و به ایشون دو چیز رو عطا کرده، یکی اهل بیت علیهم السلام، یکی قرآن. این دوتا دو وسیله ای هستند که ما این دو وسیله میتونیم از وادی شرک، از وادی جهنم، از عذاب الهی عبور کنیم، به وادی توحید برسیم. اگر کسی بخواد به توحید برسه با نور قرآن باید به توحید برسه. اگر کسی وارد وادی قرآن شد و با قرآن سیر کرد درجات رو، فرمود درجات بهشت به اندازه آیات قرآنه. قرآن بهترین شفیع در دنیا و آخرته. دست انسان رو میگیره، قدم به قدم انسان رو به مقام توحید میرسونه، شرک ها رو از دل انسان میبره، انسان رو به مقام اخلاص در محبت، اخلاص در معرفت خدای متعال میرسونه. اهل بیت هم همینجور هستن. خدای متعال این اهل بیت رو به نبی اکرم داده، کارشون این است که دست ما رو بگیرن و ما رو به مقام توحید برسونن. همین طوری که کلمت لا اله الا الله حسنی، ولایت علی ابن ابی طالب حسنی. اگر کسی وارد حسن ولایت امیرالمؤمنین شد از شرک نجات پیدا میکنه، هیچ رنجی او رو تهدید نمیکنه. پس بنابراین اون چه ما باید به او برسیم در این دنیا، در این فرصت کوتاه، رسیدن به مقام توحید و اخلاصه. و خدای متعال این پیغمبر رو فرستاده. اگر این پیامبر رو نمی فرستاد، هیچ کسی اگر به مقام توحید نمی رسید مسئول نبود، مؤاخذ نبود، معاقب نبود. ولی وقتی خدای متعال این پیغمبر رو فرستاد همراه با این معلم توحید، دو تا واسطه فیض رو فرستاده که قرآن و اهل بیت است، که از هر دو تعبیر شده به نوری که با پیامبر نازل شده و نور الذی انزل معه. روایت رو دیدید، ذیل این آیه روایت مکرر داریم، آیه در سوره اعراف است. فرمود این نوری که خدا با نبی اکرم نازل کرد وجود مقدس امیرالمؤمنین، ائمه هدات معصومینند، قرآنه. خدای متعال با این وجود مقدس که از عالم بالا آمده دو تا نور رو هم نازل کرده، یکی قرآن، یکی اهل بیت علیهم السلام. همه ما اینو میدونیم، جای پیامبر تو این عالم دنیا نیست، فوق همه عوالم، از اون عوالم آمده. قرآن هم جاش اینجا نیست، اهل بیت علیهم السلام هم جاشون اینجا نیست. از اون عالم بالا آرام آرام خدای متعال اونها رو فرود فرستاده، تو عوالم مختلف خلقشون کرده تا اومدن تو عالم ما، تا ما را از ظلمات به سمت نور ببرن. کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور باذن ربهم. پیامبر گرامی، ما این کتاب رو بر شما نازل کردیم تا به وسیله این کتاب شما مردم را از ظلمات به سمت نور ببرید، نه اینکه خود مردم مستقیما میتونن از این کتاب استفاده کنن. این کتاب رو ما بر شما نازل کردیم لتخرج الناس، تا شما به وسیله این کتاب مردم را از ظلمات به سمت
وادی نور بیرون ببرید و نجاتشون بدید از ظلمات و از وادی شرک. همچنین ائمه علیهم السلام. پس این دو حقیقت رو خدای متعال با این وجود مقدس نازل کرده. اگر کسی به قرآن راه پیدا کرد و رشته قرآن رو گرفت و با قرآن راه رفت، از شرک نجات پیدا میکنه، به توحید میرسه. حبل متصل فیما بینک و بین عبادک، کلامت کن ناطق علی لسان نبیه. کلام خداست که بر زبان پیامبر نازل شده. این پیامبر که صحبت میکند گویا خدا صحبت میکند. کلام کن ناطق علی لسان نبیه. خدای متعال با ما صحبت کرده از زبان پیامبر و این کتاب الهی رو اگر کسی باش آشنا شد و به اسرارش رسید، درجات بهش به اندازه آیات قرآنه. به انسان روز قیامت میگن اقرأ ورقه. به هر اندازه‌ای که از قرآن بهره مند باشه، حقیقت قرآن در قلب انسان باشه، به همون اندازه درجات توحید رو طی میکنه، درجات بهشت رو طی میکنه. ائمه علیهم السلام هم همینجور هستن. ائمه علیهم السلام هم درجات ولایتشون درجات بهشته، درجات توحید. اصلا درجات بهشت مقامات ائمه علیهم السلام، مقامات امیرالمؤمنین علیه السلام. همه نعم بهشتی شعاعی از وجود ائمه علیهم السلام. این دو تا وجود مقدس، قرآن و اهل بیت، آمدن تو دنیا تا ما این درشته رو بگیریم، آرام آرام از شرکمون نجات پیدا کنیم. لذا با آمدن این وجود مقدس، وجود مقدس نبی اکرم، احدی عذر ندارد حتی شرک خفی داشته باشه. اگر این پیامبر نمی آمد، شرک آشکارش هم مورد مغفرت بود، معذور بودن. ولی وقتی این پیامبر، این معلم توحید آمده، این کتاب الهی نازل شده، این کتاب که جاش این دنیا نیست. میدونید وقتی خدای متعال بعضی صور قرآن رو در روایات داره میخواست نازل کنه، اینا به عرش الهی متمسک شدن که خدای ما رو به سمت اهل گناه نازل نکن. خدای متعال فرمود شما برید، یه عده‌ای هستن از شما بهره مند میشن، من شما رو برای اونا میفرستم. پس ببینید فرمود اگر شما رو بعد نمازها رو بخونن، من با اونها با دیده پنهان خودم نگاه میکنم 70 بار و با هر نظری که به اونها میکنم مقاماتی به اونها میدم. پس ببینید این قرآن و این اهل بیت علیهم السلام آمدن تا ما با این دو تا رشته راه توحید رو بگیریم. بعد از آمدن پیامبر، این خورشیدی که خدا در عالم نازل کرده و شمس و ضحاها، روایات رو دیدید فرمود شمس وجود مقدس نبی اکرمن. پرتو نبی اکرم اون دینی است که خدا به نبی اکرم داده، اسلامه. وقتی این خورشید تابیده، همه قلوب باید نورانی بشن، همه قلوب باید از شرک نجات پیدا کنن و به وادی توحید راه پیدا بکنن. خب حالا اگر کسی دنبال این دو تا رشته رو گرفت، متمسک شد، حتما از شرک نجات پیدا میکنه. به تعبیر دیگر ببینید، رسیدن به مقام توحید شفاعت میخواد. خدای متعال این پیغمبر رو فرستاده شفاعت کنه، این قرآن رو فرستاده شفاعت کنه. شفاعت حرف نیست، شفاعت بار برداشتنه. این پیامبر گرامی حاضر شده بار موحد شدن ما، خالص شدن ما، مؤمن شدن ما رو برداره تا ما موحد بشیم، خالص بشیم و از وادی شرک نجات پیدا کنیم. این کاریست که این پیغمبر به دوش کشیده و با شفاعت خودش میخواد ما رو نجات بده، با شفاعت اهل بیتش میخواد ما رو نجات بده و از وادی شرک و عوالم شرک عبور کنیم. خب عنایت بکنید، پس ما باید به مقام اخلاص کامل برسیم. هیچ عذری هم نداریم تو این دنیا اگر به مقام اخلاص نرسیدیم. باید هممون بهشتی بشیم، هممون بالاترین درجات بهشت رو طی بکنیم. به درجات پایین قانع شدن بی معناست. حالا خدای متعال برای اینکه ما برسیم یک راههای میانبری قرار داده، مثل ماه رمضان. ما باید به قرآن برسیم، قرآن معلم توحید ماست. هر کی به قرآن رسید حتما موحد میشه. این کتاب ما را از ظلمات به سمت نور میبره. این کتاب کتابی است که سراسر آیات توحیده، آیاتون بیناته. همه آیات توحیدی در قرآن هست، همه مقامات توحید در قرآن هست. منتها رسیدن به این کتاب کار دشواری است. خدای متعالی ماهی قرار داده به نام ماه رمضان، این قرآن رو در دسترس ما قرار داده. یه موقعی قرآن دور از دسترس ما، باید بریم دنبال قرآن تا به میوه های قرآن برسیم.
یه بار ببینید خدای متعال شجره قرآن رو، میوه های درخت قرآن رو نازل میکنه. ماه رمضان اینه دیگه، شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. خدای متعال قرآن رو در این ماه فرود فرستاده، نازل کرده. در ماه رمضان اگر وارد شدید قرآن در دسترس شماست. لذا در بیرون ماه رمضان یه ختم قرآن باید کنید، در ماه رمضان یه آیه قرآن بخونید ثواب یه ختم قرآن داره. قرآن میدونید اینجوری هر حرفش انسان رو به خدا نزدیک میکنه. اگه انسان دست به قرآن زد، در روایات دیدید فرمود اگر قرآن بخونید در نماز در حال ایستاده، هر حرفش 100 حسنه است، هر حرفش 100 تا سیئه از شما و بدی دور میکنه. اگر در نماز نشسته بخونید 50 تا، بیرون نماز 10 تا. هر حرفی از حروف قرآنی راهی به سوی خداست، نه اینکه یک آیه و یک سوره. هر حرفی از حروف قرآنی راهه. حالا در ماه رمضان چون قرآن تنزل پیدا کرده، میوه های درخت قرآن در دسترس ماست، اگر کسی یک آیه قرآن بخونه، این یه آیه قرآن کار یه ختم قرآن رو میکند. در شب قدر که قلب ماه رمضان هست، انا انزلناه فی لیلة القدر، حقیقت قرآن در شب قدر نازل شده و هر شب قدری که تکرار میشه بر ما، یه تجلی جدیدی از قرآن میشه، یه تجلی جدیدی از شب قدر میشه در شب 23. لذا قرآن میوه های خودش رو، ثمرات خودش رو، یقین رو، ایمان رو، اخلاص و همه هدایت های قرآن در شب قدر نازل میشه و به دست امام زمان علیه السلام به وسیله وجود مقدسش منتشر میشه بین قلوب اگر آمادگی داشته باشن در شب قدر، از دست امام زمان رزقی که میگیرن رزق قرآنه، رزق توحیده.